سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و هر جا که هستین سلامت باشین. آموزش این حاشیه قشنگ رو خدمتتون ارائه میکنم و قراره که اینو با هم ببافیم که حالا من خب اینو با نخی که مکرمه هستش و یه مقداری هم ضخیم هست بافتم، به خاطر اینکه طرحش کاملا پیدا باشه. اما شما با نخهای خیلی ظریف و با قلاب خیلی ظریف میتونین ببافین و برای پایین رومیزی ها، عسلی ها، برای پایین بولیز، برای پایین شال و روسری استفاده کنین. حالا برای شروع یه تعدادی میایم و زنجیره میزنیم. ببینید شما وقتی که با نخهای ظریف شروع به بافت کردین سعی کنین که قلابتون هم ظریف باشه. حالا من یه تعدادی زنجیره میزنم و بعد این رو گردش میکنم و حالا 3 تا زنجیره و داخل این حلقه میام و 7 تا پایه بلند میبافم. این 2 تا، 3 تا و 7 تا پایه بلند داخل این حلقه میبافیم. خب ببینید دوستان الان من اینجا ببینید دوستان الان من این داخل این حلقه 7 تا پایه بلند بافتم و حالا 8 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و کارم برمیگردونم و اینجا که زنجیره زدم این زیرش، اینجا نه و این خونه میام و یه پایه بلند میزنم و یه دونه زنجیره، یه خونه رو جا میذارم و خونه بعدی دوباره یه پایه بلند، یه زنجیره، یه خونه رو جا میذارم و توی خونه بعدی یه پایه بلند میبافم و مجددا یه دونه زنجیره و این خونه آخری رو جا میذارم و اینجا یکی از این زنجیره ها رو اینجوری ببینین قلابو میبریم، نخ میگیریم و پای بلند آخرمون هم میبافیم که کارمون به این صورت باید در بیاد. و حالا دوباره 8 تا زنجیره میزنیم. این 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا و 8 تا و کارمون رو برمیگردونیم. بله 8 تا زنجیره میزنیم و داخل این حلقه میایم و 8 تا پایه بلند میبافیم. این یه دونه، 2 تا، 3 4 5 6 7 و 8 و باز مجددا 8 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 و 8 و کارمون رو برمیگردونیم و باز ببینین اینجا که زنجیره ها رو زدیم این زیرش نه خونه بعدیش، یعنی اینجا میایم و یه پایه بلند میبافیم. پس ببینین اینجا نه خونه بغلیش، بعد یه زنجیره، یه خونه رو جا میذاریم و خونه بغلی دوباره یه پایه بلند میبافیم و مجددا یه دونه زنجیره، یه خونه رو جا میذاریم، خونه بغلی یه پایه بلند میبافیم، دوباره یه زنجیره، یه خونه رو جا میذاریم و اینجا ببینین اینجا میایم و یه پایه بلند میبافیم. به این صورت ما الان 3 تا خونه داریم، این هم که خونه اولمونه، با هم میشن 4 تا و مجددا 8 تا زنجیره میزنیم. 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا و 8 تا و کارمون رو برمیگردونیم و باز داخل این فضا میایم و 8 تا پایه بلند میبافیم.
یه دونه. الان بقیه‌اش هم میبافم. خب دوستان ببینید 8 تا پای بلند من اینجا بافتم و باز 8 تا زنجیره میزنم. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا و 8 تا و کارمون رو برمیگردونیم. ببینین اینجا که در امتداد 8 تا زنجیره این خونه نه و خونه بغلیش یه پایه بلند میبافیم. دوباره یه دونه زنجیره یه خونه رو حالا جا میذاریم، خونه بغلی پایه بلند و مجددا یه دونه زنجیره، خونه بغلی نه جا میذاریم و خونه بعدیش یه دونه پایه بلند، دوباره یه دونه زنجیره، این خونه رو جا میذاریم و توی این خونه میایم و یه پایه بلند میبافیم و مجددا 8 تا زنجیره، 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7 و 8 و کارمون رو برمیگردیم و باز داخل اینجا 8 تا پایه بلند میبافیم. ببینین دیگه بافت ما به همین صورتی که الان من خدمتتون تا اینجا توضیح دادم. اینجا پس 8 تا پایه بلند میبافیم و باز 8 تا زنجیره و مثل همینجا که الان خدمتتون توضیح دادم دیگه میبافیم تا اون مقداری که مد نظرتون هست میخوایم برای حاشیه، حالا رومیزی هستش، عسلی، لباس، شال، هر چی که میخواین استفاده کنین میبافین. حالا من یه مقداری میبافم و بعد میام برای قسمت بعدش که توضیحش رو خدمتتون عرض کنم. بله دوستان ببینید من یه مقداری بافتم، یه چند تا از این گلو رو همجوری بافتم و وقتی که شما هم 8 تا زنجیره زدین و 8 تا پای بلندتون رو بافتین دیگه، حالا تا اون مقداری که بافتین ببینید اینجا هستش که 8 تا پای بلند رو بافتین، یا حالا باید این کار رو انجام بدین. یه دونه زنجیره میزنین، کارتون رو برمیگردین، همینجا که یه دونه زنجیره زدین یه پایه کوتاه میبافین، دوباره خونه بعدی یه پایه کوتاه میبافین، مجددا خونه بعدی یه پایه کوتاه، داخل خونه بعدی یه پایه کوتاه، یعنی بالا سر همه این پایه بلندا رو یکی یه پایه کوتاه میبافین. به این شکل. و حالا داخل این 8 تا زنجیره اینجا رو 5 تا پایه کوتاه میبافین، یه دونه، یه دونه، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا و حالا 4 تا زنجیره میزنین، 3 و 4 و این خونه اولی قلاب رو میارین، نخ میگیرین و یه پایه وصل میزنین که به این پایه میگیم پیکوت. همین که 4 تا زنجیره میزنین برمیگردین تو خونه اولی، نخ میگیریم و یه پایه وصل میزنیم، این بافت ما به این شکل در میاد که این پایه پیکوته. و حالا دوباره ببینیم پشت این پایه پیکوته ما 5 تا پایه کوتاه بافتیم، جلوش هم بعد اینکه این پایه پیکوتو بافتیم باز میایم 5 تا پایه کوتاه میبافیم، 2 تا، 3 تا، 4 و 5. حالا میخوایم بریم داخل اینجا بافت رو پیاده کنیم، با یه دونه زنجیره میزنیم و میریم داخل این فضا، دوباره داخل این فضا 5 تا پایه کوتاه میبافیم، 1، 2، 3، 4 و 5 و باز 1، 2، 3، 4 یه پایه پیکوت میبافیم، 4 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم این خونه اولی قلاب رو میبریم، نخ میگیریم، یه پایه وصل میزنیم و این پایه پیکوت برای ما شکل میگیره و بعدش باز مثل همون قبلش 5 تا پایه کوتاه میبافیم، این 2 تا، 3 تا، 4 و 5. حالا میخوایم بریم تو این فضای بعدی همین بافت رو پیاده کنیم، باز با یه دونه زنجیره میریم داخل این فضا و عین همینجا بافتمون رو 5 تا پایه کوتاه، یه پیکوت، دوباره 5 تا پایه کوتاه بافتمون رو پیاده میکنیم و به همین صورت دیگه ببافین تا این انتها. منم الان میبافم
بعد خدمتتون میام برای توضیح قسمت آخرش. خب دوستان عزیز، ببینین من تا انتهای کارو همونجوری خدمتتون اینجا رو توضیح دادم بافتم و این حاشیه به این شکل برای ما شکل میگیره و دیگه به اتمام میرسه که دیگه شما خدمتتون عرض کردم اینجا رو حالا یا با نخ و سوزن یا با همین قلاب ظریف و نخی که دلتون میخواد، حالا یا همین نخی که حاشیه رو بافتین یا یه نخ دیگه، میتونین به صورت پایه وصل پایین همون کاری که مد نظرتون هست، حالا رومیزی، شال، لباس، بولیز هستش، هر چی که هست ببافیم و ببینین وقتی که با نخ ظریف این بافته بشه خیلی ظریف‌تر در میاد. الان خب نخ من یه مقداری ضخیم هستش به خاطر اینکه برای آموزش بوده. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه.